خب کن تا به اینجا زیادم ننوشتیم، مثلا 42 تا خط بوده که حالا بخواه حساب بکنم چیز خاصی نیست. من فقط یه کاری میخوام بکنم، میخوام در واقع روی A که هاور میشه یه اتفاقی میفته. دارم میگم روی A هاور میشه، دقیقاً همین حرفی که میزنم مینویسم. روی A میخواد هاور بشه، میام اینجا دو نقطه هاور. خب میخوام چه اتفاقی میفته؟ میخوام بگم بک‌گراند کالر مثلا بشه همین خوبه و کالر مثلا خود رنگ فونتت بشه به این رنگ. خب فونت سایزت هم مثلا بشه، فونت ویتت هم بشه 600، یعنی بولد بشه. خب آلت F2 کروم. الان میام اینجا هاور کنم، ببین هر تمیز داره کارش رو انجام میده. الان واقعا 10 پیکسل من از سمت راست فاصله دارم، من خود 10 پیکسلی فاصله افتاده. خب به این صورت اینم الان داره کار خودش رو انجام